حمله اعراب به ایران نه تنها یک نبرد نظامی بود، بلکه یک نقطه عطف تاریخی بود که تأثیرات عمیق و عظیمی روی فرهنگ، دین و سیاست ایران گذاشت. این حمله باعث شد تا یک تمدن بزرگ و غنی به زانو در بیاد و دنیای جدیدی شکل بگیره. در واقع این حمله باعث سقوط آخرین حکومت باستانی ایران شد و مهمتر که اسلام و زبان عربی رو به کشور ما آورد. در این ویدیو به بررسی ابعاد مختلف این واقعه و تبعاتش میپردازیم. من علی و اینجا کانال داستان‌های جهانه، جایی که رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. تو این ویدیو میخوایم با هم بریم تو دل تاریخ و ببینیم این نبردها چطور سرنوشت ایران رو شکل دادن. پس اگه به تاریخ ایران علاقه دارین و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین، حتما این کار رو بکنید و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خب آماده این که با هم این سفر تاریخی رو شروع کنیم؟ حمله اعراب به ایران یکی از مهمترین و در عین حال پرچالشترین دوره‌های تاریخ ایران به شمار میاد. این حمله از سال 633 میلادی شروع شد و یه دوره خاکستری تو تاریخ ما بود. اما چطور این اتفاق افتاد؟ اولین درگیری جدی بین اعراب و ساسانی‌ها برمیگرده به سال 633 میلادی که مسن بن حارث به مرزهای جنوب غرب ایران حمله کرد و بدون اینکه با مقاومت جدی مواجه بشه شهرها رو غارت کرد. بعد از این حمله ابوبکر خلیفه مسلمان‌ها تصمیم گرفت به ایران حمله کنه و خالد ابن ولید رو با سربازای زیادی به سمت ایران فرستاد. خالد تو نبرد پیروزی بزرگی به دست آورد. یزدگرد سوم، آخرین پادشاه ساسانی، سعی کرد با فرستادن ارتشی به فرماندهی کارینز جلوی پیشروی اعراب رو بگیره، اما نتیجه نداد. کارینز کشته و روحیه ساسانی ها به شدت ضعیف شد. در واقع با اینکه تعداد ساسانی ها بیشتر بود، از دست دادن فرمانده هاشون نظم ارتش رو به هم ریخت و اعراب پیروز شدند. چند روز بعد اعراب به فرات رسیدند، ولی به خاطر حضور ساسانی ها در اون طرف پل تصمیم گرفتند در غرب فرات مستقر بشن. بهمن جادویی فرمانده ساسانی ارتشش رو کمی عقب کشید تا اعراب بتونن از پل عبور کنن تا جنگی در شرق فرات شروع بشه. تعداد سربازهای هر دو طرف زیاد بود و ساسانی ها هم تعدادی فیل داشتند که برگ برندهشون بود. جنگ با حمله اعراب شروع شد، اما اسب‌های عرب فیل‌های ساسانی رو که دیدن ترسیدن و فرار کردند. ابوعبید فرمانده اعراب دستور عقب نشینی داد و بهمن جادویی فرمانده ساسانی به تیراندازهاش دستور حمله داد. در نهایت ابوعبید کشته و روحیه اعراب تضعیف شد. کلی سرباز عرب دیگه هم کشته شدند و اعراب عقب نشینی کردند. این شکست باعث شد که تا 2 سال بعد جنگ خاصی بین اعراب و ساسانی ها نشه، تا اینکه جنگ قادسیه تو سال 636 میلادی شروع شد. این جنگ یکی از نبردهای سرنوشت ساز تاریخ ایرانه. در این نبرد سعد بن ابی وقاص با تعداد خیلی زیادی سرباز به میان رودان رفت و رستم فرخزاد فرمانده ساسانی با تقریبا سربازهای 2 برابر به سمت قادسیه حرکت کرد. چون سربازهای ایرانی 2 برابر بیشتر بودند، سعد یه نامه واسه خلیفه وقت عمر نوشت و بهش توضیح داد که احتمال داره اعراب به خاطر تعداد کم سربازها شکست بخورند.
برای همین عمر تصمیم گرفت که یه تعداد نیروی کمکی به میان رودان بفرسته. وقتی دو طرف به منطقه قادسیه رسیدن، هر دو اردو زدن. اما اولش جنگی نشد. وقتی مذاکرات هم به نتیجه نرسید، اون وقت بعد از 3 ماه جنگ شروع شد. رستم فرخزاد ارتشش رو آماده جنگ کرد و خودش هم تو قلب سپاه قرار گرفت. جنگ با پرتاب تیر کمانداران ساسانی شروع شد و فیلهای ساسانی صفهای نظامی اعراب رو به هم ریختند. اعراب به شدت تلفات داشتند، اما تعدادی از ایرانی هایی که به اسارت در آمده بودند به اعراب گفتند که نقطه ضعف فیلها کجاست. با پیروی از این مشاوره، اعراب در روز اول جنگ از شکست جلوگیری کردند. روز دوم ارتش کمکی اعراب که عمر فرستاده بود از سوریه رسید و روحیه‌شون بالا رفت. بهمن جادوی فرماندار ساسانی هم کشته شد. روز سوم جنگ ادامه پیدا کرد و هر دو طرف تلفات سنگینی داشتند. روز چهارم طوفان شدیدی به نفع اعراب صورت گرفت و رستم در حین تلاش برای پناه گرفتن کشته شد. خبر مرگ رستم باعث آشفتگی تو سپاه ساسانی شد و خیلی ها فرار کردند. بعد از نبرد قادسیه، درفش کاویانی که نماد ایران بود به دست اعراب افتاد و این برای ساسانیان یک شکست سنگین به حساب اومد. یزدگرد سوم تصمیم گرفت پایتخت رو جابجا کنه، اما با مخالفت روحانیون زرتشتی روبرو شد. اعراب به سمت مدائن حرکت و شهر اردشیر رو محاصره کردند، اما به خاطر کمبود سلاح جنگی مجبور به عقب نشینی شدند. در سال 637 شهر اردشیر سقوط کرد. در مورد سقوط اردشیر میگن که تعدادی از مهندسان ایرانی به ساسانی ها خیانت کردند و به سپاه اعراب پیوستند. اونا برای اعراب منجنیق می ساختند. از طرفی بعد از مدتی به خاطر کمبود غذا ایرانی ها تصمیم گرفتند شهر رو ترک کنند، ولی به اسارت اعراب در اومدن. بنابراین اینطوری شد که اعراب با استفاده از منجنیق‌ها حمله کردند و شهر اردشیر سقوط کرد. بعد سقوط این شهر، یزدگرد سوم به هلوان فرار کرد و فرماندهی نیروها رو به برادر رستم سپرد. تو این زمان نماینده اعراب سلمان فارسی با ساسانی ها مذاکره کرد و اونا تجزیه رو انتخاب کردند. به این طریق تیسفون توسط اعراب غارت شد. بعد از سقوط تیسفون، یزدگرد ارتش جدیدی تشکیل داد، اما در نبرد جلولا شکست خورد و شهر به دست اعراب افتاد. در ادامه حملات هلوان و قصر شیرین هم خیلی زود سقوط کردند. به این ترتیب کل حکومت ساسانیان به جز خوزستان از دست رفت. اما حاکم خوزستان که هرمزان نام داشت هم بعد از شکست‌های پی در پی به تجزیه تن داد. به طور کلی این وقایع نشون میده که ساسانیان کم کم در برابر اعراب شکست خوردند و سرزمین‌های زیادی رو از دست دادند. بعد از شکست تو جنگ جلولا، هرمزان به شوشتر عقب نشینی کرد و منتظر نیروی کمکی از سمت یزدگرد سوم موند. اوایل سال 641 میلادی اعراب به شوشتر رسیدند و بعد از محاصره با کمک یکی از اهالی مسلمان وارد شهر شدند. بعد از جنگی سخت شوشتر هم سقوط کرد. آخرین شهر ساسانی در خوزستان جندیشاپور بود که بدون جنگ به دست اعراب افتاد و بدین ترتیب خوزستان در سال 641 کاملا تسخیر شد. یزدگرد بعد از این نامه‌ای به شهرهای اطراف فرستاد
و ازشون خواست به نهاوند نیرو بفرستند. نیروهای جدید ساسانی ها در نهاوند جمع شدند. از اون طرف عمار یاسر حاکم کوفه به دستور عمر ابن خطاب نعمان ابن مقرن رو برای شکست یزدگرد به نهاوند فرستاد. جنگ نهاوند در سال 642 شروع شد. دو طرف سخت جنگیدند، اما بعد از چند روز یزدگرد شکست خورد و اعراب به پیروزی رسیدند. این پیروزی راه ورود اعراب به ایران را هموار کرد و باعث فرار یزدگرد شد، اما در نهایت در خراسان به دست خائنین کشته شد. بعد از فتح باقی سرزمین‌های ساسانی، طبرستان با مقاومت مردمش به مدت 100 سال در برابر اعراب ایستادگی کرد. داویه حاکم طبرستان یک حکومت مستقل تأسیس کرد و در برابر اعراب جنگید. تلاش‌های اعراب برای فتح طبرستان شکست خورد و طبرستان تا سال 760 میلادی تحت کنترل داویه باقی موند. در این مدت مردم ایران چندین بار علیه اعراب شورش کردند، ولی سرکوب شدند. اما این شورش ها در قرن نهم نتیجه داد و در نهایت نواحی مختلف ایران از کنترل اعراب خارج شدند. از نظر سیاسی، حمله اعراب به ایران باعث سقوط شاهنشاهی ساسانی و تأسیس امپراتوری اسلامی شد. این تغییر نه تنها روی ساختار سیاسی ایران اثر گذاشت، بلکه روی روابط بین المللی این سرزمین هم تأثیر خودش رو گذاشت. بعد حمله اعراب، تأثیرات فرهنگی این حمله سریعاً ظاهر شد. زبان عربی و دین اسلام کم کم بین ایرانی ها به ویژه تو مناطق جنوبی رواج پیدا کرد و این موضوع تأثیرات عمیقی روی هویت ما گذاشت. این تغییر مذهب روی فرهنگ هم تأثیر عمیقی گذاشت، چرا که ادبیات و معماری فارسی که با شکوه و عظمت ساسانیان ارتباط داشت، با ورود اسلام تغییرات قابل توجهی پیدا کرد. بنابراین خیلی از فرهنگ ها و سنت های ایرانی در این فرایند دچار تغییر و تحول شدند. برخی از تاریخ نگاران میگن که حمله اعراب به ایران صرفاً یک جنگ نظامی نبوده، بلکه جنگی برای ایدئولوژی بود. این نظریه به خوبی نشون میده که چطور اعراب سعی داشتند تا اسلام را گسترش بدن و ایدئولوژی خودشون رو به سایر ملت‌ها معرفی کنند. البته بعضی معتقدند که حمله اعراب به ایران یه فرصت تازه برای دگرگونی و تحول تو ایران بوده. یعنی این تغییرات به توسعه فرهنگی و علمی ایران در دوره‌های بعدی کمک کرد. اما از طرف دیگه بعضی‌ها این حملات رو به عنوان یک جنایت تاریخی میدونن که فرهنگ غنی ایرانی رو نابود کرد. خلاصه اینکه نظرات ضد و نقیض در این خصوص زیاده. یه نکته جالب که میشه بهش اشاره کرد اینه: در طول حملات اعراب به ایران داستان‌های عجیب و غریبی هم وجود داره. مثلا یکی از فرماندهان ایرانی به نام رستم فرخزاد به عنوان یک قهرمان ملی در ادبیات فارسی شناخته میشه. رستم علیرغم اینکه تو جنگ‌های مختلف علیه اعراب شجاعانه مبارزه کرد، اما در نهایت نتونست از سرزمینش دفاع کنه و یه جورایی یه قهرمان تراژدیک به حساب میاد. حمله اعراب به ایران یه فصل خاکستری تو تاریخ ماست، اما از این ماجرا میتونیم درس‌های بزرگی بگیریم. این واقعه نشون میده که یه ملت چطور میتونه از درون ضعیف بشه و مورد تهاجم قرار بگیره، اما در عین حال باید سعی کنه خودش رو با شرایط تطبیق بده و یک فرهنگ نو بر پایه تغییرات جدید بسازه. حمله اعراب به ایران داستانی از قدرت و ضعف و پیروزی و شکسته.
بیاییم به تاریخ نگاه کنیم و ازش درس بگیریم، چون آینده ما هم به این تاریخ ارتباط داره. این ویدیو فقط یه مرور سطحی بر این واقعه تاریخی بود، ولی یادمون باشه که تاریخ همیشه در حال تکراره. پس بیاییم با درس هایی که ازش میگیریم آینده رو بهتر بسازیم.